همچو مادر مهربانی هر یک انسان خواهر است، همدم و هم راز و هم سوزنده بر جان خواهر است. همچو مادر مهربانی هر یک انسان خواهر است، همدم و هم راز و هم سوزنده بر جان خواهر است. خواهر این در زندگانی گنجی نایاب است به ما، خواهر این در زندگانی گنجی نایاب است به ما. قیمت از این قیمت از آن قیمت از جان خواهر است. گرچه دارد خانه و کاشانه و فکری زیاد، لیک فکری دادری خیش دل پریشان خواهر است. گر خماری مادری گم کرده گیرد کس را، در دمی تنهایی بر دل همچو درمان خواهر است. گر خماری مادری گم کرده گیرد کس را، در دمی تنهایی بر دل همچو درمان خواهر است. در دو رنجی او لیک نرنجد اوزی ما چون دل فروزان خواهر است. گاه از اغوای دنیا دور میگردیم زیو، لیک در دل بحری ما دائم دعا خوان خواهر است. گاه از اغوای دنیا دور میگردیم زیو، لیک در دل بحری ما دائم دعا خوان خواهر است. همچو مادر مهربانی هر یک انسان خواهر است، همدم و هم راز و هم سوزنده بر جان خواهر است. همچو مادر مهربانی هر یک انسان خواهر است، همدم و هم راز و هم سوزنده بر جان خواهر است. گاه از اغوای دنیا دور میگردیم زیو، لیک در دل بحری ما دائم دعا خوان خواهر است. همچو مادر مهربانی هر یک انسان خواهر است، همدم و هم راز و هم سوزنده بر جان خواهر است. همچو مادر مهربانی هر یک انسان خواهر است، همدم و هم راز و هم سوزنده بر جان خواهر است. قیمت از این. السلام علیکم دوستان عزیز بیننده ها. امروز ما در طرفخانه آچیل بابا برای تبریک کردن فاتحه دخترشان گلیمن آیتی را برای تبریک کردن آمدیم. امروز تبریکات از نام فرخنده آیتی از مسافرت است. همراه شما با هم ببینیم گفتنی هایشان را برایتان پیشکش میکنیم. امروز سورپرایز یعنی غیر چشم داشت است. با ما باشید، ما آغاز کردیم رفتیم. سلام ای دل، سلام ای نور دیده، سلام بر مردم فرهنگ دیده، سلامی ماست پیکی عاشقانه، سرود است و درود است و ترانه. السلام علیکم زنبانوان مادران عزیز، السلام علیکم پدرها قبلگاه خاندانها، همه شما را با این درگاه زیبا، با این درگاه آچیل بابا با امروز فاتحه دختران نازنین گلیمن آیتی خوش آمدیتان میگوییم. البته برای ما مادر عزیز گلیمن آیتی لازم هستند، با قرصک ها میخواستیم به نزد ما دعوت کنیم. گلیمن آیتی مرحمت به اون الباس شما گرد شما را تکلیف میکنیم و تا آمدن مادر جان عزیز تمام همشیره ها را با امروز روزشان صدقاً تبریک میگوییم. همشیره های عزیز خیلی که سالهای
بعد را پسی سر کردیم. در همان دور و زمانها به شرف دکترها، به شرف طبیب و شفاکارها گفتن قهرمانی دور و زمان. بگذار همان شفاکارها هیچ وقت دستتان درد را نبیند و به خلط سفید شمایان هیچ وقت داغ نکردد. از نام تمام مردم شمایان را با امروز روزتان تبریک میگویم. همچنان گلیامان آیتی را، گلیامان آیتی امروز روز خرسندی فاتحه این دختر نازنینتان را برایتان مبارکباد میگویم. چی فکر میکنیم؟ از نام کی آمدیم؟ سورپرایز شد مینیم یا سر آشکار کردن می؟ از نام کی آمدیم تبریک کنی؟ همینجا گفتن اول سخنهای ما را رسانیدگر بعد میفهمند از نام من بودگیشم. از نام همان نفری که سورپرایز را تشکیل کردن. السلام علیکم دوگانه عزیزم، خواهر مهربانم، سیربردار و غمبرارم گلیامان. السلام علیکم اهل خانواده پدر مادر گلیامان. دوگانه جان عزیزم، توی عروسی فرزندت سبینه بانو مبارک باشد. با او تمام خوشی های زندگی را، بخت و تختی بردوام را می طلبم. با خواندن و کارهای آیندهش آمد، با عائله نو قدم مانده ایستادهش تینجو و آسایشتگی خوشی و خرسندی را خواهانم. گلیامان جان عزیزم، الها در دلت چه آرزو نیت داری همش عملی گردد. دائم ساق و سلامت باش. تو دوگانه بچگی هم هستی، نه فقط دوگانه هم صنف بلکه خواهر من هستی. عائله تو عائله من است. ما دو عائله دروازه‌مان روبرو بود و ما را از همدیگر شبی تاریک جدا میکرد. دیگر وقت ما همه زمان با یک جایگی بازی میکردیم، در یک صنف میخواندیم، در یک کوچه میگشتیم. پدر مادرت همچون پدر مادری خودم و ما غمخواری میکردند. همسایه های با مهر و عاقبت بودیم، چون که پدر مادران ما با رفتار خوبی خود به ما آینه حیات بودند. خدا را شکر که برای من هستی و من تو را از صمیم قلب دوست می‌دارم. و باز با این روز خرسندیت تبریک میگویند دوگانه عزیزتان فرخنده آیتی مبارک باشد. امروز روز بهترین را از نام فرخنده آیتی تبریک میگویم. از نام همسایه های همون بچگی شما فرنگیز آیتی، نظیر آیتی از مسافرت صدقاً تبریک میگویم. گلیامان آیتی امروز قریب 10 روز باز همین روز را تشکیل کردن و گفتن سورپرایز شود. حسین جان از زبانتون با یگان کس نگویید که الان سورپرایز را میخواهیم صدقاً رفته رسانید. بسیار خرسند هستند. گفتن که جانی من امروز فاتحه دارد، بگذار خوشبخت باشد، بگذار به خاندانی رفتهش با پای قدم رود و یک عروس نازنین شده در خاندان همان بختش خوشبختانه زندگی کند، آب و روی مادرش شود و همیشه مادرش از همون پس فرزندان روز روشنایی های زندگی را ببیند. امروز از نام فرخنده آیتی برایتان میگویم دو دیده غمگسار دارد خواهر، بوی وطن و دیار دارد خواهر. چشمش پر آب است و دیداری گسل، صبح است که صد بهار دارد خواهر. تسکینی دل امیدوارم خواهر، حسنی دل و فیض روزگارم خواهر. در دیده من محبت این دنیاست، من یاد تو را به دیده دارم خواهر. همان نیکی هایی که در زندگی بود از طرف پدر مادرتان بهر همان دوگانه های عزیزتان امروز برای شما البته ثمر خود را داده ایستاده است. بگذار همیشه موفق باشید، برای فرزندان خوشبختانه زندگی کنید و مادر مهربان، مادر عزیز، خدا خواهد سالهای آینده و آنجان دعاگوش گشتن نصیب کند. این دسته گل زیبا از مسافرت از نام خواهرتان فرخنده آیتی، فرنگیز آیتی و نظیر آیتی با قرصک ها تقدیم میکنیم. مرحمت، مبارک باشد. مبارک باشد.
بی تنهایی بر دل همچو درمان خواهر است. بار دیگر لحظه های خورسندی را مبارکباد میگویم. میخواستیم آنا جان اگر تبریک نکرده باشه نکته خوش آمدید گویانه. مرحمت. معلمان نظر و شما رو میخواهند تبریک گویید از نام سلاله. مرحمت خاله جان شما تبریک میکنید. سلام علیکم مهمونان محترم خداها همتون در این روزی فوتیتوی خواهرچای من خوش آمدید. چی نداره بیلیمان جان جامعه عمل بشد سر فرزندان با ساق سلامت باش دماغ من چون همه خوش آمده. السلام علیکم مهمانان عالی قدر خوش آمدید. نوری دیده تاج سر الهیم سبینه با همراهی یاری انتخاب کردش همه وقت خوشبخت باشد. از نام آیله از نام هممون تبریک میگویم. آیتی ملامم ساق سلامت گردن سری مهم با همه وقت خوش آمده همتون. نوری دیده تاج سر رحمت سلامت باشند. امروز فاتحه توی است، آغازی توی است در همین باز یک آیله نوبنیاد. میخواستیم این خیلی بزم ها را با یک رقص ها ادامه کنیم. دعوت را به رقص دهیم و همه مادران عزیز را به رقص دعوت کنیم. خداها همه کس میرقصیم خرسندی میکنیم. گلیمان آیتی این رشته خداگری 1000 ساله ها شود و سال آینده آنها جان نازنین شده گشتن برای شمایان نصیب کند. مرحمت سرود های رقصی برای شمایان مبارک باشد. مرحمت.
را با امروز روز خورسندیشان تبریک کردیم. این لحظه های خورسندی را همراه شما با هم دیدیم. با ما باشید، با شبکه شاهنامه سلامت باشید.